رازهای بزرگ اجمل زعین و همسرش با آریانا سعید افشا شده است. آریانا سعید چرا اجمل زعین را به لندن برد و دلیل حمایت‌های بیشمار آریانا سعید از اجمل زعین چی بوده است؟ اکنون اجمل زعین با خانواده‌اش در کشور انگلستان مصروف چی کار باری است؟ من در این ویدیو پیرامون همین موضوعات خواهم پرداخت. پس در ادامه با کانال دنیا اینفو باشید. سلام، شما را خوش آمدید میگم به یکی دیگر از ویدیوهای جذاب کانال من. برای دوست شدن با کانال دنیا اینفو علامت سابسکرایب را فشار بدید تا از ویدیوهای دیگر کانال من هم آگاه شوید. اجمل زعین هنرمند جوان موفق که با صدا و سیمایی خوبی که دارد در میان هنرمندان افغانستان نامش آوازه است. اجمل زعین شهرت هنری خوبی هم دارد و علاقمندان و طرفداران فراوان در کشورهای افغانستان، ایران، تاجیکستان دارد. اجمل زعین کارهای هنری خود را به طور رسمی با اشتراک در برنامه صدای افغانستان تلویزیون طلوع آغاز کرد و همیشه تحت حمایت خاص آریانا سعید قرار داشت و به همین خاطر آریانا سعید اجمل زعین را کمک کرد تا به کشور انگلستان برود. اجمل زعین اکنون در شهر لندن زندگی می کند، ازدواج کرده است و ثمره ازدواجش یک دختر می باشد. همسر اجمل زعین از ولایت زیبای سمنگان است و در شهر لندن دکتر است و جدیداً بگو مگوهای در صفحات مجازی درس کرده است که همسر اجمل زعین با آریانا سعید درگیری لفظی انجام داده است، ولی تاکنون حقیقت این ماجرا به گونه رسمی آشکارا و معلوم نیست. این همه در حالی است که اجمل زعین کارهای هنری خود را مانند قبل ادامه داده است و یا آهنگ‌های بیشماری برای علاقمندانش ثبت و نشر می‌کند. من هم آرزوی موفقیت، سلامتی و کامیابی برای تمامی جوانان کشور خود از بارگاه عزت منان تمنا دارم. دوستان نهایت عزیز، شما هم نظریاتتان را در بخش کامنت با من شریک بسازید. این ویدیو را با دوستداران و علاقمندان اجمل زعین و آریانا سعید به اشتراک بگذارید. اگر تا هنوز عضو کانال من نشدید، پس برای دوست شدن با کانال دنیا اینفو علامت سابسکرایب را فشار دهید تا از ویدیوهای دیگر کانال من هم آگاه شوید. سلامتی شما نازنینان آرزوی من است. تا درودی دیگر، بدرود.